چیزی پیدا نشده خانم در سانسیارون با تو خانم در دو نیسته دست در نکن تاکسی آقای یوسف من پای حساب دفتری باشه باشه. خانم درا سلام خوبی؟ چه خبر؟ آقای عامر؟ هوا هم گرم تخشوری بیرون ها هوا هم خونگاری خصاب یه خوره ها خب ده چیزی پیدا نشده خانم در وثیقه سندی ما کسی پیدا نکردم والا نه تا ما هم گفتی دیروز گوی با سا مغازه کن چه گوی نه زنگ زیرم متاسفانه گوش زام نرم صبح شنبه اول وقت یا امروز کار میکنیم بستم مغازه یا برای زایده هم دستم و در دومه سم خورده زیره میشه دیروزا قرصل مصرف کردم مصرف کردی قرصله؟ ما هم خانم در ما هش کنی که مشمون شد اقل تیوساتی بیارنیم مثلا این از تاسون بیارم بعد مثلا یه روز مشخص بخو تا چند روز آینده بارش نوشته بودیم بعد تیسا بیاریم سخش بپوشنیم من ترسیم باید سینان آزاد آب بخو تا کمش میکنه اصلا ما تدرسان های نما سعی میبون باید استاد هم بیاریم الان میخواستم این تخته لیزم کنم کشو که گوشه خانم کنشو کو زای مکانی یادان شو بابا تمی تختیه آها باگونه بله این زیاد ظالم نیسته ولی اونو بهتره باید خواستم یه دو امی چدو و سبزی و تی پروز تیمه چمو بردم غلیظ صاف کنم تمیز کنم این تخته نمید اشکالی رو زنگ کنم با فرغون بهتره این فومبرند زیاد این نابیم نه؟ مثلا محکمیشون خوبه نه؟
بله خانم در این فرقون مشکل پای سنجیری داره و فعلا تا درستی کنه اسم خانم ما رو فرشی نخو دام کار نظام امروز ده خوش کافی من وقت نشین خودم بیارم میشه ان شاء الله فردا خب به دست راست سیدا آقا فایر یه وقتی نگو مثلا ادامه میام که من چطور تا اینا زودتر هم کنیم چه خیلی هم کار سختی سید مریض ها لمه درست خان در تای راست بیدی یه دقیقه خب با فرقون راحت ایمن ها خدا در من تاکسی بیارش من تاکسی بیارش باش سش
خانم در آریا من بیدار آبیا خانم من هنده نامونه نوردم گم شاید سر در نکنه بیا مام بیا من کی طوری مام بخیرش آریا میره یک کاری زنده ایم آریا میره بیاو درد جان بیاو میفهم آقا تو آریامه خیلی ممنون دست شما در نکنه خانم در امروز مثلا فصل هندوانه به هندوانه بازار اومد ما نباید آریامه ما بیاو دو تا هندوانه رو بخورم بیاو بیاو درد جان بیاو کباب پنیر رو بیاو بیا آرو بیا آریام ما بیاو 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 درد بیاو بیا آقا باشه اصلا در نکنه دست در نکنه واقعا نار سب چی بیان خوشمزه بی آرام رو خورا گروسنش بی چیز جیجی بستیم نه نور تا میشه خوب رو بهتر شد دیگه نه هوا هم خنده چیزی سرد نیست اون تخت را نورش واسه نه
خب دیتی نیست، فقط نه دو نیست، زیاد هم نیست. الان من که چیز کنم بازم باش. نبرای مقدار اون سبزی رو بکن. مکان شمیر بوم نه؟ الان خواهد باید تمیز مرتب او شو بریخه تا یا چند ماه و بعد بسو رشد کنه در قابل برداشت.
خانه نه. یه الان شد مثلا تیم خیلی برزیل امروز نیو بود ایدون باید اول امروز باشه راست کنم او مثلا چمی او بخره امروز او هم باشه دو کن راست کنی چم گوسنده سیم مثلا نخنشون بچینون دوست آه زن جنی زنی بهمون صاحب مغازه منه بس قیت داری نه ها خوبه ده تمام نه بله اینو داشت درست کنی یه چند مقدار هم با بیشترش لحظه‌ایش که خب چه خاکش نرم‌تر بو نه بعد او خاطر نمون که درست ولی خانه بعدش هم بردار سنجش خب چه موقعی رشد مثلا شده بود سنجش زم کو و خانه رو بایدم یه مقداری الافه هم بسین الافه
کود حیوانی میخوان کود ایوانی؟ خب باش دانه من رو ساعت جیر نیا هیچی گره دارن چی باش فصل بهار خواهد داره تمام مردم داخل کوهستانن به دنبال مثلا جیای نو داروی نو مثلا طبیعت جدید چله ترونی بسی بیا بودش حالا اگر رو شردن خب یه مقدار فنس یارم با تو بندیم دورش ها نه خب خواهم میره نه موقعش خواهم رنزایی کرده باش نه چه حیوانات چی نرن داخلش بدن با برزش رو خیلی میابو برزش ولی خانم در راستش هم با دیروز رو داخل دادگستری خب دیری گفتم باید خود حاضر بود من قبول نیکنن امروز تعطیل جامعه تعطیله اینا اصلا زوره کورونه زام مکانش کورونه زنده میلادم گفتم داخل کوهستان زندگی کنم نه من کم مناطق شما نه بیمارستان خادم آگل مرخصه دو روز گفت ولی که زیان درست بخوان دارم خادم آگل بزنم پنج شدی خواه میره را بیاد توی نیست مشکل نار اون نبه بالا خواه همین نمیست نمونه
الان بهتر آبی خانم دارم نه؟ بعدی بود کرتا بندیش کنی خانم دارم دون نیست تو؟ خیلی مثلا در اینو وردم خود تیم چو وردم یا مثلا تیم آفتاب گردون حسه خیار حسه باید کرتا بندیش کنی هر چیز بزنی نه غایت راحت غایت ترایت اللي بيقولوا ترایت البيلي خب جلجله بردون جلجله برای کنی زای خب باش چشم من هرچی هزینه‌اش بخون پرداخت شکل غایت ترایت اللي بزن باش حالا فعلا مواظب از زمین خالی معقول بود تا نمی یعنی من نظر داشتم مقایفه بله یعنی او خواهد به این کنه او رو تحویل او رو بکنم ولی جلجل زیاد بود خیلی خواهد درست یعنی بهتره منه ها ایران خوبه جاش عالی سلام بخورم سلام کشت سلام بعد مریضی بعد زور بلندی با بله خانم دارم این تیم آفتاب گردونه ها آفتاب گردون خب این هم به نام ریحونه نه درد دارم آریان زونم زونم درد دارم قلبم زونم ما بابيلان كروتلو خيمرة ما كان ريم الشعري خيمرة داخل الشعر زونو بيه ما بيه بيه خيمرة ما خيمرة بيه أوه زونو ماما تعبرين داخل الشعر
طبعا يتعرف نفسك زونه درد ده. خدا ببر خمی با بندیش ببر قبل دست در نکن تاکسی سر دو بیست آریان یعنی که سند اومد بعد صبح خود باید جواب بود کاری واقعا نیشناسی کاری واقعا نه خب امضا کنم الان جیر نیست سند نه آزاد هم به خاطر خطی خانه بده یعنی به کلاس نرجس نام مشکل خیلی نه مشکل نه فقط یه سند دست در نکنم امضا کسی ما چه صبح نه اما حتما کارت درست
دیگه نه ما امضا اولی خواستم بری صبح چی داره دقیقا یه روزی باش دست درمتون سلام. ممنون دست درمتون آقای فرانک بله بله دستش در نکنید سایه در نکنه. نه واقعا با باشه آقا تو کارش حقیقتش آقای یوسف خوشن ایخان قبلش با امضاتون خب باشه اسم مشکلی نداره رای رقم وجه سوال کو بیا اصابی خواست مشکل نداره بگو یا هم شماره جدیده به ما هرچی بنداریم جواب نیست نه شماره جدیده به شماره ما وصل شد صبح زنگ بزن اما توصیل در خدمت بودم زنگ کنسی باش دست در در خدمت الو خوبی زنگ از ای با زنگ زی مجموع ویلا سیام بیام باز حتما از ویلا تا ماشی فرمانی هم صبح ماشی فرمانی بیام که رو ماشی که فرمانیه صبح اصلا زنگ زی مجموع بیام ما چی خیلی سری دارم خیلی بسیار سری فرمانی سی کامون باشه اگه از این شکلی کنید با مال بیه ما یه میرو بنزین هم پر ماشیمه چشنای دریت میدونم من دارم مایسی دقیقه هر دو تا ما خون صاف شد همون آریا همین پوشاش چیخوا؟ سلش کن خب باش یا آمولو یه در 12 نیم ساعت تا دارش کار داره بگو پدام داره بگو برمان داره گوشش بیرش میدواست با احسار که بسیاری دارم گوشی یا بیشتر صحبه سیگلی مثلا ایت علامت احسار دیده بیرون صحبه اینو مطمئن حالا سلش کن باش چشم اما دست در نکنید ما در خدمت. صبح گندتون باش سلام آقا یوسف زنگ پای حساب دفتری باش چشم بیاو ده بیاو